बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. بحث امروز ما از چپتر نمبر 3 اینترنت بیسیکس. امروز درباره اینترنت میخوانیم و بیسیکس اینترنت خودش چی است تمام شو میخوانیم ان شاء الله. خب و ابجکتیوز که شامل از درس هایتون است را شما میتونید ببینید. اینترنت what is اینترنت؟ کی گفته میتونه؟ کسی ایده داره؟ Wired local area network. Wired local area network. Okay. Still we can say. तो ना wireless हम बात यानी by example could be just wired. Okay خب خیره. جواب تمامم صحیح است. But اینترنت یعنی می کلمش از کجا شروع شد چی وقت به وجود آمد. Okay. In 1973 زیراکس کمپانی بود که اینها چی کردن بار اول طریقه انتقال دیتا را بسیار چی کردن ساده ساختن توسط چی؟ توسط یک تکنولوژی اینترنت. تکنولوژی اینترنت کدام چیز نیست فیزیکال باکس چیزی باشه مجموعی از چند چیز است. یعنی دو وقت هم طریقه بود که از طریق فلاپی چی کنیم کپی کنیم دیتا را ما تو بگی فلاپی رو کپی کن تو بگی کپی کن سی دی یا دی وی دی گپا بود بسیار کم یا تیپ بود از اون کست های کتا ویدیو گپا چیزا از طریق از ما دیتا را ترانسفر کردن میتونم. اما اینا یک سیستمی را جور کردن که این فلاپی و کست و دی وی دی و سی دی گپا کم شوه ایسا. این طریقه چی بود؟ این طریقه اینترنت. اما در اینترنت چی صورت گرفت؟ گفتن که یک سیستمی را بسازیم کامپیوترها را با هم چی کنیم وصل بسازیم با هم با کدام دیزاین از دیزاین بس توپولوژی استفاده کنیم و از کیبل های کوکسل سپید کیبل های کوکسل هم چقدر 3 Mbps تا فاصله 100 متر. این نوع دیزاین نتورک که ساختن ایره گفتن اینترنت. بار اول ایره اینترنت گفتن که اینترنت بسیار سیستمش ساده بود. یعنی بس توپولوژی هم باز زمان وجود آمد دیزاین. آها دم وقت وجود آمد. بس توپولوژی دم وقت وجود آمد کیبل های کوکسل استفاده کردن که وقت 3 Mbps سپید داشت تا فاصله 100 متر دور کار کردن میتونستن. ایره ما گفتیم دو وقت اینترنت و چونی زیاد خوب بود دو دوره بسیار بست بود با حساب ایره باز استاندارد ساختن. کی استاندارد ساخت ایره؟ IEEE ایره باز یک نمبر داد 802.3 اینمی اینترنت که کل کمپانی ها هر کس اگر میخواه که نتورک جور کنه انستال کنه انتها از یک سیستم جور کنه کل کمپانی ها بخاطر از این باز ایزیلی میتونستن اینها با یکی دیگه کنکت شد خوبی را داشت. ایره میگیم اینترنت. later on باز اینترنت دی اضافه شد دیگه خوبی های نو آمد تکنولوژی چینجز آمد توپولوژی ها چینج شد دیگه کیبل چینج شد بس چیزا چینج شده رفت. later on internet became the standard of networking by IEEE. بعد از این IEEE چیز استاندارد شد 802.3 چرا قدر خسته است IEEE 802.3 standards دیگه یعنی اپدیت شده این چیزای نوی که آمد اینا رو میبینید از این که در بالاتر که بود اپدیت نو که آمد 10 base 2 چی است؟ تنت از لاین های کوکسل تنت استفاده شد کوکسل بود کنکترشان BNC تا فاصله 200 متر بیشتر دیدیم تا 100 متر کارم اما این 200 متر زیاد شد 10 Mbps سپید داشت و اول چقدر داشت 3 Mbps سپید داشت و بس توپولوژی یعنی امی اینترنت کمی بالا اضافه شد یا خوبتر شد اپدیت تر شد. این را با چی نام دادن 802.3 یا A بود یا B یا A چطوره که یو ایشیال میست خواهی استاندارد باز نام دادن 10 base 2 از این که دیگه اپدیت که شد اینترنت. خب دی بس توپولوژی تا 30 دانه کامپیوتر کنکت شده میتونست 30 دانه کامپیوتر 30 ورک استیشن یعنی هم ماکسیممش که ریکمند میشه تا 30 دانه خوبتر کار میکرد. بعد از او آمد تکنت یعنی چی؟ 10 base 5 یعنی قبل از اینترنت صفر که بود صحیح است اول بود 10 base 2 10 Mbps 200 متر بیس بند. بعد از او 10 base 5 آمد که از کیبل های تکنت دبلتر کوکسل کیبل های تکنت دبلتر استفاده شد تا 500 متر تا فاصله 500 متر سپیدش هم 10 Mbps از بس توپولوژی استفاده میشد تا و سگمنتس یا ورکستیشن هم تا 1024
1024 دیوایسز یا کامپیوتر میتونست به بس توپولوژی وصل شود. این قدر لیمیتیشن داشت. از این قدر اپدیترش که آمد دیگه خوبترش آمد که کوکسل موکسل باز بعد از او از بین رفت. کیبل های چیز استفاده شد؟ تی 10 بیس تی 10 بیس تی چی هست؟ 10 Mbps اسپید، بیسش هم بیزبند، تیش هم تویستد پیر، کیبل های تویستد پیر. کیبل های تی پی باز بعد از این استفاده شد. دیگه کت 3 کیبل های کت 3 که 10 Mbps اسپید داشتن. کنکتر هم RJ45 10 Mbps اسپید داشت و تا فاصله 100 متر هر دیوایس باید از دیوایس مرکزی باید 100 متر دور می بود. و دیگه چی استفاده میشد دیگه؟ هاب. توپولوژی دیگه توپولوژی بس دیگه از بین رفت، هاب استفاده شد. یعنی یک لاین عمومی دیگه اوش ضرورت نبود. اینجا چی آمد؟ یک دیوایس آمد. خب اینجا باز توپولوژی کدام استفاده شد؟ ستار توپولوژی. چطور ستار توپولوژی؟ به خاطر اینکه اینجا هاب استفاده شد. هاب گفتیم خودش یک دیوایس است و در این هاب باز دیگه دیوایس ها با هم وصل میشدن. کامپیوتر ها کدام کیبل ها؟ تی پی. کنکتر ها چی؟ RJ45. اسپید کیبل ها 10 Mbps چرا که کت 3 بودن و تا فاصله 100 متر. یعنی این پی سی از هاب باید تا 100 متر از 100 متر زیاد دور نباید باشه. قبلا نمی قسم سیستم بود. اصلا داخل هاب چی بود؟ هاب دیوایس یک هاب نامیدیم. این خودش هم مثل یک بس توپولوژی بود، یک لاین عمومی بود در بین از این. کلیژن چی میگه استاد؟ اواید میکرد. کلیژن اوایدنس باز اینجا آمد، با وجود آمد. خب ببینین اینجا پی سی ها که با هم وصل هستن، اینها اصلا که در از بیرون هر کدام جدا جدا پورت داره. اوکی؟ شما که میبینین جدا جدا پورت داره این هاب، اما وقتی که وصل میشن داخل سیگنال که روان میکنن کلشون در یک لاین وصل میشن. اما بس توپولوژی را گرفتن در یک بک ساختن. هاب از خاطر نامش هم هاب من. هاب یعنی یک مسیری که کل یزو استفاده کنه شریکی شود. خب بازی توپولوژیش چی نامیده شد؟ ستار و شکل ستاره. اوکی. بعد از این که خوبترش که آمد باز 10 بیس تی 100 بیس تی آمد، یعنی کیبل ها قوی تر شدن. کیبل های تی پی کت 5 که 100 Mbps اسپید داشتن تا 100 متر و ستار توپولوژی. اما دیجا باز هاب استفاده نمیشه. سویچ آمد، بریج و سویچ دیگه پا آمد. هاب زیاد کنه است. از این که دیگه اپدیت اینترنت که آمد چی است؟ 1000 بیس تی یا 1 گیگابیت. خب 1000 بیس تی خوب است. 1000 بیس تی 1000 بیس تی که اسپید کیبل ها چقدر بود؟ 1000 Mbps. کدام کیبل ها؟ کیبل های تی پی کت 5 ای و کت 6 و تا 100 متر کلشون کار میکنن. 1 گیگابیت اسپید داره و دیگه هم ستار توپولوژی کنه سویچ استفاده میشه. از این که دیگه هم ما داریم بالاتر 10 گیگ بیس تی که 10 گیگابیت اسپید دارن. کدام کیبل ها؟ کیبل های کت چند؟ کت 5 ای 6 و کت 6 ای و 7 اونها کلشون دارن تا 100 متر و 10 گیگابیت اسپید دارن. این هم ستار توپولوژی استفاده میشه که در ستار توپولوژی اصلا سویچ استفاده میشه. که حالی ما در کدامش قرار داریم؟ اینا قرار داریم. نورمالی در یک دفترها که استفاده میشه از این دو تا. اما اینها که هستن باز بسیار در آی اس پی ها استفاده میشن، قوی هستن، فاست هستن. در کمپانی بزرگ هم استفاده میشن، در دفترهای بزرگ هم استفاده میشن، چون که اگر یوزرش زیاد باشه باید سپید هم زیاد باشه، اکسس باید تیز شه. اما قسم در کیبل های فایبر هم ما داریم، از این کده زیاد دیگر هم داریم ما. ایترنت تایپس اینجا ما لیست کلشون ما شامل کردیم بر شما. 10 بیس 5, 10 بیس 2, 10 بیس تی, 10 بیس تی ایکس, 100 بیس تی, 10 بیس اف ال کی 100 بیس اف ال چی از فایبر است. باز 100 بیس اف ایکس ای هم فایبر. از فایبر ها را هم جدا کردیم، کلشون هم اینجا براتون جدا کردیم. ای چی است اصلا؟ یعنی خلاصه ای یک سیستم بسیار ساده است. اگر یک
کمپانی ایجاد میشه و او با نتورک انجینیر بگه که ما میخوایم دمی کمپانی نتورک 100 بیستی را انستال کنم. خلاص دیگه انجینیر فهمید که ما باید چی کنم. انجینیر فهمید که ما باید کیبل های تی بی بخرم، کات 5 بخرم. صحیح است 100 بیستی گفتیم. بیس بند باشه، تویستد پیر باشه، از این کنکتر استفاده شوه، این قدر فاصله داره، خلاص کارش سویچ استفاده شوه، استارت توپولوژی. این دم یک جمله کل نتورک چی شد؟ اون مخفف بسیار ساده شد. 100 بیس تی چی مانا؟ نتورکی که دوجه سویچ استفاده میشه، استارت توپولوژی، در 100 متر هر دیوایس دور باید باشه، 100 Mbps سپید داشته باشه، کیبلش هم تی پی کات 5. این قدر گپ خلاص. اگه دیوایس ها از 100 متر کم نزدیک باشه نه دیگه سپید زیاد میشه استاد کم نمیشه، سپید باز زیاد میشه، بعد فاصله کم میشه. آها فاصله کم شد سپید زیاد میشه، دور که شده رفت سیگنال ضعیف شده میشه. اینو میگیم اتنیویشن. باز اتنیویشن یا هم دگریدیشن پایین میره، سیگنال ضعیف شده میره. از این خاطر گفته میشه وقتی که شما باز اپلای که میکنین 100 متر مد نظر بگیرید، چی 90 متر مد نظر بگیرید، 100 متر نه 90 متر مد نظر بگیرید. خب در کل شما یک چیز دیگر هم باید بفهمین که در MBPS ها ما چی میگیم؟ ایترنت میگیم. اوکی، همیشه ایترنت گفته میشه، چرا که در ایترنت امو اول دفعه نتورک که با وجود آمد ایترنت صحیح است. 3 Mbps بود و در کیبل های کوکسل، با 10 Mbps هم در کوکسل آمد، با در تی پی هم در Mbps آمد. صحیح است که ایترنت گفته میشه. یعنی در دوره اول سپید نتورک چی بود؟ 10 Mbps بود، ایترنت گفته میشه. بعد از او 100 که شد ای فاست ایترنت شد. فاست ایترنت هم آل کس نمیگه 10 بیس یا 100 یا ایترنت، فاست ایترنت یا گیگ ایترنت میگن. میره یک قسم میگه ایترنت، فاست ایترنت، گیگ ایترنت. این ترمینولوژی را باید بلد شوید. صحیح است. اگر بگیم که فاست ایترنت شما بفهمید که 100 Mbps است. اصلا روی 10 و 100 یوز نمیشه یا میشه؟ میشه. بسیار کم 100 خو یوز میشه، هنوز هم از بین نرفته، اما 10 بسیار کم دیگه، بیخی کم. کارت 3 شاید پیدا شد. نیست 5 و 6 یا هستن. صحیح است. کارت 5 و 6 بوده فاست اینترنت یوز میشه. 100 خو فاست اینترنت است و 1000 کس گیگ اینترنت، یعنی 1000 Mbps ما چقدر میشه؟ 1 گیگ میشه. صحیح است. خب ببینین پی سی ها با هم وصل هستن در یک سویچ which is start topology. دیگه ما میتونیم این لاین های ما 10 Mbps هم باشه، 100 Mbps یا 1000 Mbps فرق نداره. هر قدر زیاد باشه همون قدر فاست، هر چیز زود اکسس میشه، زود دیتا ترانسفر میشه، هر قدر فاست باشه. فرض مثال اگر یک پی سی شیر کنه دیتای خدا، یک 10 جی بی دیتا باشه، 10 جی بی دیتا، اگر از گیگ استفاده کنیم زود میتونه اکسس کنه، کاپی کنه به خود زود، فاستر. اگر از گیگ استفاده کنیم خب پی سی ها اگر بخواین از سرور دیتا رو اکسس کنن، this is how it works. خب دیگه هم ما در اینترنت تایپس آف دیگه اینترنت هم داریم. حالا خود زیادتر اینترنت که هست همین کیبل های چی هست؟ تی پی استفاده میشه یا با گفته دوستان وایر نتورک، وایر لوکال ایریا نتورک، لوکال ایریا نتورک اما وایرلس نه که همین اینترنت گفته میشه. در این اینترنت دیگه هم چیزهای نو اضافه شده بعد از همین سالهای 2000 دیگه هم تکنولوژی نو سر از کار کردن، چیزهای نو اضافه کردن. There are some other standards which are used for SOHO. SOHO یعنی small office, home office. به یک سطح خورد. Small office, home office. خانه یا هم small یک آفیس خورد. صحیح. Networking except Ethernet as well. بدون از خود اینترنت دیگه هم دیگه اضافه کردن که یعنی خود اینترنت به سطح یک نتورک خورد، یعنی یک آفیس خورد، یک خانه خورد اینترنت استفاده شد. در پالیسی که از اینترنت استفاده کنیم دیگه هم تو دیگه تکنولوژی هم آمده که به سطح خانه یک آفیس خورد از استفاده کرده میتونیم. که آی تریپل باز استاندارد ساخته. استانداردها نامشون چی است؟ آی تریپل 1905 یا 2013. اینها هم چی هستن؟ استانداردهایی هستن که در بخش اینترنت استفاده میشن که دیتا را به شکل دیجیتال یا ترانسفر میکنن. خب اینترنت خواندیم.
صحیح است. 802.3 یک اینترنت به سطح یک آفیس خرد یا یک خانه که میتونیم از وایر نتورک استفاده کنیم. دیگه وایرلس هم خودش مثل اینترنت است. مثل اینترنت ای هم میتونیم از این وایرلس استفاده کنیم. 802.11 دیگه هم تکنولوژی نوی که آمده، ملتی میدیا اوور کوکس یا موکا گفته میشه. یکی دیگه هم IEEE 1901 هوم پلاگ HDPLC پاور لاین نتورکینگ. این دو تا طریقه را هم ما میتونیم استفاده کنیم که در کدام کشورها فعلا از استفاده میشه و شده، اینا رو میگیم براتون. اصلا خود از اینا چی هستن؟ اینا ها معلوم میخوادیم. ایترنت اوور ادر پاور لاین IEEE 1901 یا هم شما گفته میتونین IEEE 1901 یا هم ایترنت اوور پاور لاین. In 2011 در سال 2011 IEEE اینها یک استاندارد را جور کردن که را نام دادن برادبند اوور پاور لاین یا BPL اوور یا BPL یا هم IEEE 1903، یعنی چند نام داره. IEEE 1901 BPL یا برادبند اوور پاور لاین. خلاصه چی است؟ از طریق BPL شما میتونین که در خانه هایتان از همین طریق لاین های لاین دوانی خانه برقتان دیتا رو ترانسفر کنین. یکی تان در منزل 1 مثلا باشین، یکی تان در منزل 5. از طریق لاین بین یک ساکت کامپیوترتان وصل کنین به همکارتان، به هر کسی که از دیتا رو انتقال بدین، شیر کنین. هیچ در نتورک لاینی وصل هم نباشین. در چی؟ از طریق لاین های برق خانه تان دیتا رو ترانسفر کنین، یا خانه یا یک آفیس به اون شکل. خب چطوری میشه؟ امکان داره اولی انیمیشن شما ببینید، بعد از اون خوب صحیح را درک کنید که چی است. اوکی. In the future در آینده ها بسیار شاید زیاد یوز هم شود، چرا که بسیار یک سیستم ساده است. BPL will allow you to just plug a computer into a wall power socket and have more than 500 Mbps for up to 1500 meters. تا 1500 متر کار میکنه. How does it work? Now see this animation. در منزل یک پی سی است. کل خانه ها دیگه برق لاین دوانی که با صورت گرفته است. و یک پی سی هم در منزل 3 است. اگر بخواه که پی سی 1 پی سی 2 دیتا رو ترانسفر کنه بدون وایرلس، بدون اینترنت، بخواه که از طریق لاین های برق دیتا رو ترانسفر کنه، چی میکنیم؟ ما دوجا یک اداپتر نیاز داریم. اینها رو باز ما PLC میگیم. این اداپترها را، این اداپتر که است در کجا وصل میشه؟ در ساکت برق. از خودش یک دانه پورت RJ45 داره، فکرتان است؟ پورت RJ45 لاین از کامپیوتر در پورت RJ45 وصل میشه. اینا فعلا کانکت شده ما، چون یک نتورک است. در اونجا هم باید یک دانه PLC وصل شود و او هم کامپیوتر خود باید چی کنه؟ در RJ45 وصل کنه. Now it's a network. کدام نتورک؟ کدام استاندارد است؟ BPL Broadband over Power Line در لاین های برق یا IEEE 1901. این خودش از خود این تو اداپترهای خاص داره، در آمازون فروخته میشه آنلاین. PLC میگیم اینها را، فروخته میشن تیار، میتونین بخرین و در خانه استفاده کنین. در سیستم های خانه های کونه البته، مثلا اینی امارت لاین دوانی که صورت گرفته کلش اصلا یک لاین است، یک خانه صحیح میتونیم ما استفاده کنیم. اما یک ذره امکان داره که فاصله زیاد دور سپورت نکنه، چرا که خانه ها لاین دوانیشان کونه بودن و قدر قوی نیستن. اما در لاین دوانی های نو خانه ها باز خوب است، خوبتر کار میکنن. چقدر اسپید میتن اینها؟ گفتیم 500 Mbps تا فاصله 1500 متر. 1500 متر بسیار زیاد است. اما ایترنت چقدر فاصله میداد؟ 100 متر در لاین های تی پی. با در فایبر که زیاد است. خب فایبر قیمت است، چرا از این استفاده نکنیم؟ لاین دوانی آلردی صورت گرفته. صحیح؟ اینی اداپترها است. هوم پلاگ ایوی گفته میشن. هوم پلاگ ایوی هر قدر پورت زیاد شما بخواین هم میتونه. وایرلس هم میتونه باشه. وایرلس باشه. وایرلس هم سر دست این که چاقا وایرلس بس سیستم سره با وایرلس کنیکت کیږي ډیټا وایر سي. بالکل. ای پلاگ کاس وقتی سیستم کتی کامپیوتر تون وایرلس کانکت میشه. دو قسم است. نیک او که اگر تو باشه چرا از اکسپاین استفاده نکنیم. صحیح است؟ خب IEEE observation است. IEEE اداره است. اداره است که استاندارد سازی میکنه. نمی‌دونم مخففش
Institute of Electrical Electronic Engineers اسم است. Electrical Electronic Engineers انت کلش الکتریک اون چیز است. اوکی شما باز چطور میتونین که یعنی چطور امکان داره از طریق این لاین های برق دیتا رو ترانسفر کنیم؟ ببینین برق خودش از خود یک فرکانسی داره. برق های AC ما میگه ما دو رقم برق داریم AC و DC. برق های در لاین به ما بیرون میاد کلشان AC هستن. الटरनेटिव کرنت بسیار تیز هستن. موومنتشان بک اند فورت است. یک طرف حرکت نمیکنن بک اند فورت حرکت میکنن صحیح و اینها در یک ثانیه امو سایکلشان یا موجهایشان که 60 دفعه 60 هرتز در یک ثانیه 60 دفعه چی میکنن یا تو سایکل جور میکنه فرکانس بسیار کم است. اینال ما میتونیم در یک لاین یک سیستم دیگر هم بسازیم در فرکانسی مختلف. حال فرکانسی BPL یا PLC باز چقدر است؟ 2 میلیون الا 82 میلیون هرتز است در یک ثانیه و برق 60 هرتز است. 60 هرتز این چقدر است؟ از 2 میلیون شروع تا 82 میلیون هرتز. فرکانسی یک فرق کنه در یک لاین باز تصادم نمیکنن. در یک لاین ترانسفر میشن اما تصادم نمیکنن. و نه همزمان برق هم برود امو لاین هم دیگه دیتا هم ترانسفر شود. از این لحاظ است که ممکن است امکان داره ما این کار انجام بدیم. خب این خود در خانه بود کار انجام داده میتونستیم در آفیس. از طریق VPL ما میتونیم اینترنت شیرینگ هم کنیم. از این طریق لاین های آلریدی که است اینترنت هم شیر کنیم. چه قسم ببینین این هم ISP است کمپانی که از شما اینترنت میخرید مثلا افغان تلکام باشه. این برادبند سرویس که وصل میکنه اول به راوتر لاین اینترنت از راوتر بر از اینا چی وصل میشه به یک گیتوی BPL گیتوی یعنی به خاطر ازی باید خاص یک گیتوی یک دیوایس استفاده شود. BPL گیتوی گفته میشه بازی. از BPL گیتوی لاین کوکسل وصل میشه. اینجا امکان داره لاین های چی باشه TP یا فایبر. اما از BPL گیتوی باید به BPL کاپلر چی است؟ یک اسپلیتر واسه یک دیوایس است. از این وصل میشه یک تا به میتر باکس شما. میتر باکس یک پشت در خانه که داریم و میتر باکس دیگه خلاصه کلش لاین دوانی است یک نتورک است. دو که یک دانه لاین هم وصل شد به کل خانه ها چی میشه و نه اینترنت شیر میشه. خب یک خانه از این میخواد که اینترنت بگیره اما میتر که در خانهش وصل است از اون میتر اون لاین وصل شده چون اینترنت آمده از طریق از این هم برق هم استفاده کرده میتونه از یک لاین اینترنت که در خانهش میه و نه هم اینترنت از این ساکت هم دیگه برق. اینال ساکت کمتر خودک وصل میکنه باید در خانه هم یک دانه چی داشته باشه مودم باید داشته باشه مثل که می پلاگ که دیدین اون تا یک چیز باید باشه مودم باشه وصل شه و در ساکت و از ده کمتر شه. این باز خوب است در آینده ها یک ذره نسبت به دیگه اینترنت ها که ارزان می باشه چرا که همه چیز لاین گپاش آلردی صورت گرفته صرف یک چند دانه دیوایس نیاز است که نیم از دیوایس ها را اون کمپانی به عهده داره یک دانه دیوایس که در خانه نیاز است خلاص. تکنولوژی که در کدام کشورها فعلا لذی اپلای کردن؟ روسیه، یوروپ، کانادا، USA، ایجیپت، ایندیا و سعودی عربیه. اینا یعنی زیاد کار کردن سر زیاد صورت گرفته فعلا استفاده میکنن و در آینده هم در افغانستان هم کس از طریق تاپی و از طریق کاسا 1300 که از تاجیکستان دیگه لاین برق که لاین دوانی میشه دی هم امکان داره که یا امی کار انجام بدن باز از طریق لاین های برق اینترنت هم ترانسفر کنن. گفتن در پروژهشان هست بعد ای که میکنن نمیکنن that's their problem. دیگه هم ما داریم موکا یعنی از طریق این سیستم هم میتونیم ما دیتا رو ترانسفر کنیم اما این چه قسم سیستم است؟ از طریق لاین های تلویزیون کیبل هم شما میتونید دیتا ترانسفر کنید. مالتی میدیا اوور کوکسل چون کیبل کوکسلش استفاده میشه از خاطر میگم موکا. To transfer data over existing TV cables wiring at home از طریق سیستم لاین های کوکسل چیزتان تیوی کیبل از این هم میتونید شما دیتا رو ترانسفر کنید. خب اگر چی او هم سیستم های پیشرفته باشه اینا هر خانه در کشورهای خارجی کیبل دارن
مولاندوانی کیبلشان هم خوب صحیح در خانه ها صورت گرفته. هیچ نیاز نیست بیا یک لاین کش که در خانه، نه، از اول هر چیز فینیش شده. اینال در خانه که اول لاین صورت گرفته، از اون لاین های کوگزل در خانه ما میتونیم دیتا رو انتقال بدیم، ترانسفر کنیم. این هم از خود بار اول که آمده ورژن داشت، ورژن 1.1 اینقدر سپید میداد به ما. حالا ورژن های نوش که آمده بسیار فست هستن، 2.5 گیگابیت پر سکند سپید میدن، بسیار زیاد تیز است. خب تا فاصله چقدر؟ up to 90 meters، یعنی هر دیوایس باید از امو چیز چقدر دور باشه؟ 90 متر. maximum distance between MoCA devices 90 متر. از یک دیوایس به دیگر دیوایس باید 90 متر دور باشه. ببینید این هم امو ساکت کیبل های چی است؟ کوگزل یا تیوی کیبل، تیوی کیبل. اون در داخل دیوال خود لاین صورت گرفته. یک منزل است، منزل یک، منزل دو یا سه دیگر همکار است یا برادر یا فامیل است. خلاص او هم دیوایس خود وصل میکنه، دینمی کیبل خود تا وصل میکنه، ایزیلی دیتا شیرینگ یا دیتا ترانسفر میکنه، یک نتورک خلاص میسازه. فقط کامپیوترها وصل شود. اینا هم از خود چی دارن؟ اینا قسم یک پلاگ دارن. یک لاینش دید، یک لاینش تلویزیون. آها، این یک لاین شده چی وصل میکنی؟ ده این قسمت. صحیح؟ یک لاین دیگه شده کامپیوتر. نخستم. این دیگه‌ش هم باید در دیگه منزل باشه، یکیش در کامپیوتر، یکی دیگه‌ش در این طرف وصل شود. اما قدر باز ما میتونیم چیزا هم داشته باشیم، اسپلیتر زیاد داشته باشیم، ایجاد کنیم. اوکی. به خاطر از اگر در یوتیوب ویدیو ببینید، چون در کسایی که ویدیو رو جور کردن در آمریکا هستن زیادتر یا در دیگه کشورها زیادتر آمریکایی کار انجام دادن. او رو ببینید بسیار باز با خوبی میفهمید که چطور کار انجام میدن. Any question؟ اینها یعنی دو پالوی اینترنت، پالوی وایرلس، هم دو طریقه دیگه هم هستن استفاده میشن که جایشون رو براتون میگم.